همیشه این موضوع برام جالب بوده که یادگیری تو مغز ما دقیقاً چجوری انجام میشه. یعنی مثلا وقتی که ما یه کلمه خارجی رو یاد میگیریم دقیقاً چه اتفاقی توی مغز ما میفته. تو این ویدیو میخوام از یه بخش کوچیکی از ویژگی‌های عجیب مغز براتون بگم و اینکه یادگیری توی مغز ما چطوری اتفاق میفته، بعد چرا یه چیزی که یاد گرفتیم و فراموش میکنیم، حافظه چطور کار میکنه، چطوری میتونیم تقویتش کنیم. اما این ویدیو اولین ویدیوی مشترکمون با یوتیوبرهای دیگه است که افتخار همکاری با آقای یوشا شیرازی رو داریم. یوشا صاحب کانال یادگیری هست که یکی از قدیمی ترین و بزرگترین کانالهای فارسی در زمینه یادگیری زبان آلمانی و مهارت‌های زندگی در آلمانه. لینک کانالش رو زیر ویدیو گذاشتم، پیشنهاد میکنم عضو کانال خوبشون بشید و از مطالب مفیدشون استفاده کنید. بعد از حرفای من صحبت‌های یوشا در مورد همین مبحث یادگیری و حافظه شروع میشه که نکات خیلی جالبی براتون داره. پس پیشنهاد میکنم تا آخر ویدیو با ما باشید. خب قبل از شروع ویدیو باید بگم که چیزایی که ما از مغز خودمون میدونیم نسبت به چیزایی که نمیدونیم خیلی کمه. اما معنیش این نیست که اطلاعات کمی داشته باشیم. دانش خوبی داریم، اما مغز ما هم انقدر پیچیده است که هرچی بیشتر ازش میفهمیم سوالاتمون هم بیشتر و بیشتر میشه. چیزی که الان میدونیم اینه که ما انسان‌ها پیچیده ترین موجودات این جهانیم. تا الان که نتونستیم چیزی پیدا کنیم که از خودمون پیچیده تر و عجیب تر باشه. باز تو بدن خود ما هم پیچیده ترین قسمت مغز ماست. تمام شخصیت من، هویت من، احساساتم، علایقم، خاطراتم همش تو همین 1.5 کیلویی هست که 75% هم آبه. تمام قسمت‌های دیگه بدن میشه گفت که در اصل برای محافظت از همین عضوه. سیستم گوارش واسه اینه که براش انرژی تولید کنه. سیستم گردش خون برای اینه که بهش اکسیژن و مواد مغذی و انرژی برسونه. اصلا همین دست و پا و اسکلت بدنم برای اینه که مغز بتونه هر جایی که میخواد بره و هر کاری که میخواد بکنه. سیستم عصبی بدن ما از 2 قسمت اصلی تشکیل شده: سیستم عصبی مرکزی و سیستم عصبی محیطی. سیستم مرکزی باز خودش از 2 قسمت تشکیل شده: مغز و طناب نخاعی. سیستم محیطی هم همون رشته های عصبی هن که خارج از مغز و نخاع قرار دارن، یعنی همون اعصابی که از اندامهای مختلف از قسمت‌های مختلف بدن میرسن به مغز و نخاع. اما اینجا چون میخوایم در مورد یادگیری صحبت کنیم فقط با مغز کار داریم. خب مغز هم مثل همه قسمت‌های بدن از سلولا ساخته شده. سلولای مغزی رو میتونیم به 2 تا دسته اصلی تقسیم کنیم: نورون، نوروگلی. نورونا که بهشون سلولای عصبی هم گفته میشه، کار اصلی رو توی مغز و سیستم عصبی ما انجام میدن. سلولای نوع دوم یعنی نوروگلی کارشون حمایت و پشتیبانی از سلولای اصلی یا همون نوروناست. یعنی مثلا رسوندن غذا و اکسیژن به نورونا یا جدا کردنشون از همدیگه یا اینجور چیزا. پس با سلولای نوروگلی هم کاری نداریم. تنها چیزی که تو این ویدیو لازم ازش صحبت کنیم نورونا هستن. تمام چیزایی که یاد میگیریم، تمام خاطرات ما همشون با استفاده از همین سلولای نورون انجام میشن. تقریبا نصف مغز ما از نورون تشکیل شده، چیزی حدود 100 میلیارد سلول. برای اینکه بزرگی این عدد رو بهتر درک کنیم باید بگم که اگه هر ثانیه یه عدد بشمرید 3000 سال طول میکشه تا برسید به 100 میلیارد. پس یه تعداد خیلی خیلی زیادی نورون یا همون سلولای عصبی توی مغز ما وجود داره. حالا بریم ببینیم هر کدوم از این نورونا چه ساختاری دارن. مثل همه سلولای دیگه نورون هم یه هسته داره که داخل بدنه سلوله. اما نورون یه ویژگی خیلی جالب و خاص داره، اونم اینه که با بقیه نورونا میتونه ارتباط برقرار کنه. این کارم از طریق پیام‌های الکتریکی یا شیمیایی انجام میده. هر نورون یه تعدادی عضو گیرنده و فرستنده داره. به گیرنده میگن دندریت، به فرستنده میگن آکسون. دندریت ها اعضای شبیه درختن که از بدنه سلول بیرون زدن و شاخه شاخه شدن. هر نورون میتونه تا چند ده هزار تا از این شاخه‌های گیرنده داشته باشه که کارشون اینه که پیام‌های عصبی رو از نورون‌های دیگه دریافت کنن. آکسون هم یه رشته بلنده که از بدنه سلول بیرون زده و تهش هم یه تعداد زیادی زائده وجود داره. کارش هم اینه که پیام‌های الکتریکی رو
بفرسته به دندریت‌های نورون‌های دیگه. اما فرستنده یه نورون کاملا نمیچسبه به گیرنده نورون بعدی. این فاصله رو بهش میگن فضای سیناپسی. انتقال دهنده‌های الکتریکی یا شیمیایی که کارشون انتقال پیام از یه نورون به نورون بعدیه باید از این فضای سیناپسی عبور کنن. پس به صورت خلاصه پیام‌های عصبی که ممکنه از چشم بیان، ممکنه از گوش بیان، ممکنه از هر جای دیگه از مغز بیان، از یه نورون منتقل میشن به نورون بعدی. بعد هر نورون هم میتونه پیامی رو که دریافت میکنه یه پردازشی روش انجام بده، بعد منتقلش کنه به نورون بعدی. کلیت کار سلولای مغزی رو تا اینجا فهمیدیم. حالا بریم ببینیم که چجوری میتونیم با این نورونا، با این سلولای عصبی چیزی رو یاد بگیریم. یه بچه رو در نظر بگیرید که تازه داره حرف زدن یاد میگیره. فرض کنید این بچه میخواد کلمه سیب رو یاد بگیره. سیستم یادگیری ما طبق این دانشی که الان داریم، اگه بخوام خیلی خلاصش کنم، اینجوریه که وقتی که این بچه اولین بار کلمه سیب رو میشنوه، یه تعدادی از نورونا توی مغزش با هم ارتباط برقرار میکنن. در نتیجه یه شبکه‌ای از نورونا تشکیل میشه که بهش میگن مسیر عصبی. مسیر عصبی اینجوریه که فرستنده هر نورون با گیرنده نورون بعدی ارتباط برقرار میکنه. بعد یه زنجیره از این نورونا تشکیل میشه که این زنجیره معادل کلمه سیبه. یعنی مغز ما این مسیر عصبی رو به عنوان کلمه سیب تفسیرش میکنه. در واقع اون نورونا همونجا سر جاشون بودن، فقط الان یه ارتباطات جدیدی بینشون به وجود اومده. یعنی بین دندریتا و آکسوناشون ارتباطات جدیدی ایجاد شده که قبلا نبوده. حالا اینجا دو تا اتفاق مختلف ممکنه بیفته. یا این بچه دیگه هیچ وقت کلمه سیب رو نمیشنوه، یا اینکه بازم در آینده باهاش برخورد میکنه. تو حالت اول وقتی که دیگه هیچ وقت کلمه سیبو نمیشنوه، کم کم اون مسیر عصبی که ایجاد شده بود ضعیف و ضعیفتر میشه. یعنی اون ارتباطات بین آکسونا و دندریتا کم کم محو میشه و از بین میره. اما تو حالت دوم هر بار که بچه کلمه سیبو دوباره میشنوه، مسیر عصبی که برای سیب ایجاد شده بود قوی‌تر و قوی‌تر میشه. یعنی ارتباطات بین دندریتا و آکسونا قوی‌تر و پایدارتر میشه. غیر از این تعداد مسیرهای عصبی که برای سیب وجود دارن بیشتر میشه. یعنی مثلا یه مسیر برای سیب سبز ایجاد میشه، یکی برای سیب سرخ، یکی برای مزه سیب، یکی برای بوی سیب. همینطور مسیرهای عصبی بیشتری برای یه مفهومی مثل سیب توی مغز ایجاد میشه که هر چقدر این مفهوم بیشتر تکرار بشه، این مسیرها بیشتر و قوی‌تر میشن، تا جایی که دیگه میشه گفت هیچ وقت اون بچه کلمه سیب و مفهوم سیب رو فراموش نمیکنه. پس مغز ما به صورت خلاصه اینجوری کار میکنه. یعنی مثلا اون شماره تلفنی که حفظ میکنیم، اون خاطراتی که از گذشته توی ذهنمونه، اون مهارت رانندگی که یاد میگیریم، اینا همه به صورت مسیرهای عصبی توی مغز ما ثبت شدن. از زمان قبل از تولد تا آخرین لحظه‌های زندگی این مسیرها دائما توی مغز ما در حال تشکیل شدن و از بین رفتنن. همین الان که شما دارید این ویدیو رو میبینید، به ازای هر چیز جدیدی که یاد میگیرید، یه مسیر عصبی مخصوص همون چیز توی مغز شما داره ایجاد میشه. اما با این همه اطلاعاتی که هر روز وارد مغز ما میشه، چرا ظرفیتش پر نمیشه؟ دلیلش اینه که این 100 میلیارد نورونی که تو مغز ماست، هر کدومشون میتونن با چند هزار تا نورون دیگه ارتباط برقرار کنن. یعنی تعداد مسیرهای عصبی که توی مغز ما میتونه ایجاد بشه یه عدد و رقم خیلی عجیب غریبیه. ظرفیت حافظه و مغز ما عملا نامحدوده. ولی چه اتفاقی میفته که ما یه موضوعی که قبلا میدونستیم و فراموش میکنیم؟ دلیلش همونطور که گفتم برمیگرده به همین مسیرهای عصبی. وقتی یه چیزی که براش مسیر عصبی ایجاد شده دیگه تکرار نشه، یا در واقع از اون مسیر دیگه استفاده نشه، کم کم محو میشه. این یعنی همون فراموشی. وقتی یه کلمه خارجی رو حفظ میکنید اما دیگه توی مکالمه ازش استفاده نمیکنید یا دیگه براتون تکرار نمیشه، مسیر عصبی که برای اون کلمه توی مغز شما ایجاد شده بود کم کم از بین میره. پس هر چقدر که موضوعی که یاد میگیرید و بیشتر تکرار کنید و تمرین کنید، مسیر عصبی که برای اون موضوع توی ذهن شما ایجاد شده قوی‌تر میشه. در نتیجه خیلی راحت‌تر میتونید اون موضوع یادتون بیارید. روزای اولی که شروع به یادگیری رانندگی میکنیم، اینکه همه چیز رو کنترل کنیم یه مقداری برامون سخته، اما هر چقدر که بیشتر تکرار و تمرین میکنیم دیگه نیازی نیست که همه چیز رو با فکر کردن انجام بدیم.
به صورت خودکار دنده عوض میکنیم، به صورت خودکار کلاچو میگیریم. در واقع عادت‌ها هم همین جوری ایجاد میشن. وقتی که یه رفتار رو به تعداد دفعات زیاد تکرار میکنیم، مسیرهای عصبی قوی برای اون رفتار ایجاد میشه توی مغز ما که این یعنی همون عادت. برای همینه که ترک کردن عادت‌ها کار سختیه. اما حتما در مورد حافظه کوتاه مدت و بلند مدت هم شنیدید. ایده کلیش اینه که وقتی که شما یه مطلبی رو یاد میگیرید، اول وارد حافظه کوتاه مدت شما میشه، بعد اگر به یه تعداد مناسبی تکرار بشه یا بهش توجه بشه، وارد حافظه بلند مدتتون میشه. حافظه کوتاه مدت ظرفیت محدودی داره، اطلاعات هم تا یه مدت محدودی میتونه نگه داره. اما حافظه بلند مدت اینجوری نیست، نه محدودیت حجمی داره نه محدودیت زمانی. حالا این بحث کوتاه مدت و بلند مدت رو چجوری میتونیم به اون مسیرهای عصبی که گفتم ربط بدیم؟ وقتی یه مطلبی میره تو حافظه کوتاه مدت ما، همون مسیرهای عصبی در واقع براش شکل گرفتن. اما برای اینکه این مطلب بره تو حافظه بلند مدت باید کدگذاری بشه، دسته‌بندی بشه، مرتب بشه. مثلا اون شماره تلفن جدید وارد دسته شماره‌های ایرانسل میشه، بعد اونجا وارد گروهی میشه که اولش 939 یا هر نوع دسته‌بندی دیگه، که این کارم مغز ما خودش به صورت خودکار بدون دخالت ما انجام میده. اتفاقی که اینجا میفته اینه که اون مسیر عصبی اولیه با مسیرهای عصبی که از قبل توی مغز ما وجود داشتن مرتبط میشه، تغییر میکنه. این باعث میشه که شما دیگه به راحتی اون مطلب رو فراموش نکنید. البته جزئیات خیلی بیشتری داره که وارد بحث‌های خیلی تخصصی میشه، اما خب کلیتش همینه. حالا اینجا چند تا سوال پیش میاد. سوال اول این که آیا میتونیم خودمون به صورت آگاهانه اطلاعاتی که یاد میگیریم و به حافظه بلند مدتمون منتقل کنیم؟ آره، خیلی راحت با تکرار کردن میتونیم این کارو بکنیم. طبق یه منحنی به نام منحنی فراموشی که روانشناس آلمانی هرمان ابینگهاوس معرفیش کرده، بیشترین میزان فراموشی همون روزای اول بعد از یادگیری اتفاق میفته. اگر روزای اول اون مطلب رو به صورت منظم تکرار کنیم، مقدار فراموشی خیلی خیلی پایین میاد. یه شخصی به نام سباستیان لایتنر با استفاده از همین موضوع و چند تا حقیقت دیگه یه ابزار کمک آموزشی طراحی کرد به نام جعبه لایتنر که خیلی از دانشجوها و دانش آموزا باهاش آشنان. من خودم اینجا یه دونه درست کردم که نشونتون میدم. من برای حفظ کردن لغت‌های زبان ازش استفاده میکنم. لغتی که حفظ میکنم وارد خونه اول میشه، یه روز بعد تکرار میشه، اگه بلد بودم میره خونه دوم، بلد نبودم برمیگرده دوباره. از اینجا 2 روز بعد تکرار میشه، 4 روز، 8 روز، 16 روز. در نهایت وقتی که یه کلمه از تمام این خونه با موفقیت رد بشه و تکرار بشه، وقتی که از خونه آخر بیاد بیرون دیگه وارد حافظه بلند مدت من شده. یعنی یه روش خیلی خوبه برای تکرار کردن و وارد کردن لغت‌ها یا حالا هر نوع اطلاعات دیگه به حافظه بلند مدت. سوال دوم اینه که آیا با بالا رفتن سن قدرت یادگیریمون پایین‌تر میاد؟ جواب منفیه. تحقیقات مختلف ثابت کرده که مغز ما قدرت یادگیریشو تا آخر عمر حفظ میکنه. هرچند توی هر بازه سنی مغز ما یه کاری رو بهتر انجام میده. مثلا توی سنین کودکی یادگیری زبان خیلی خوب انجام میشه. از طرفی هم وقتی که جوان‌تریم سرعت یادگیریمون بیشتره. یعنی یه شخصی که سنش بالا رفته نسبت به دوران جوونیش باید تایم بیشتری برای یادگیری یه موضوع صرف کنه. سوال سوم اینه که چه کارهایی میتونیم بکنیم برای اینه که حافظه بهتری داشته باشیم و بهتر یاد بگیریم. باید مقدار کافی میوه و سبزیجات مصرف کنیم، ماهی، تخم مرغ، ویتامین‌های مختلف مخصوصاً C و E خیلی مفیدن. داشتن خواب کافی و منظم، ورزش و فعالیت بدنی کافی. از اون طرف بعضی از مواد میتونن تاثیر خیلی بدی روی حافظه داشته باشن، مثل الکل، سیگار، غذاهایی که کلسترول بالایی دارن. صبحونه نخوردن، استرس، فشار عصبی، اینا هم تاثیر خیلی بدی روی یادگیری و حافظه دارن. اما حالا بریم صحبت‌های جالب یوشا رو در همین مورد بشنویم. لینک کانال یادگیری هم پایین ویدیو گذاشتم که پیشنهاد میکنم سابسکرایب کنید. درود عرض میکنم خدمت دوستان عزیز و مهربان کانال یوتیوبی یادگیری، یا شاید هم دوستی هستید که الان در کانال یوتیوبی آرانتیک در این ویدیو من رو میبینید. خیلی خوشحالم از اینکه این فرصت و این شانس رو دارم که در خدمت شما باشم.
اگر هم دوستی هستید که در کانال یوتیوبی خود من، کانال یوتیوبی یادگیری الان دارین این ویدیو رو میبینید، بهتون پیشنهاد میکنم در کانال یوتیوبی آرانتیک عضو بشید، چرا که در این کانال هر هفته طی 10 تا 12 دقیقه میتونید حجم وسیعی از اطلاعات عمومی که بحث روز دنیا هست رو به زبان شیرین پارسی بشنوید. در کشور آلمان زندگی میکنیم، دوست داریم با افراد ارتباط بگیریم، دوست داریم ارتباطامون طولانی تر باشه و هرچی که دانش بیشتری داشته باشیم خب منبع و اطلاعات بیشتری برای صحبت داریم و دوستان دیگه هم دوست دارن بیشتر با ما حرف بزنن. پس حتی اگر نمیرسید هر هفته ویدیوهای خوب آرانتیک رو ببینید، بهتون پیشنهاد میکنم حداقل در کانال عضو بشید و از کانال‌های خوبی که بار علمی دارن با این روش پشتیبانی کنید. بریم سراغ اصل مطلب. همونجور که از سرتیتر ویدیو مشخصه، میخوایم در مورد یادگیری و تکنیک یادگیری صحبت کنیم. نظر شخصی من همیشه این بوده که وقتی که ما با تکنیک صحیح یک کاری رو انجام بدیم، خب شانس برنده شدنمون هم بالاتر هست. شباهتش بگیم مثل فوتبال. اگر من تکنیک خوب برزیلی و آلمانی و هلندی رو بلد باشم، تیمم میشه برزیل و آلمان و هلند. اگر تکنیک بلد نباشم میشه مالدیو. درسته؟ پس برای مغز ما هم دقیقاً همینه. اگر من با تکنیک صحیح پیش برم، با زحمت بسیار کمتر پیشرفت بسیار بیشتری خواهم داشت. اگر با تکنیک غلط پیش برم، باید زحمت زیادی بکشم و احتمالاً به نتیجه هم نخواهم رسید. پس بهتون پیشنهاد میکنم تکنیک صحیح. حالا تکنیک صحیحی که ازش صحبت میکنم یعنی چی؟ من به 3 روش میتونم یاد بگیرم. روش اول یادگیری، روش تکرار. یعنی چی؟ یعنی این که من کتاب رو بردارم، از روی یه مطلب 10 بار بخونم تا بالاخره یادش بگیرم. این روش عمومی است که همه ما بلد هستیم و بدترین و غلطترین روش هم هست. چرا اینو میگم؟ ببینید مغز ما مثل یک توری میمونه و دانش و اطلاعات مثل یک دانه هستن که روی این توری هی پرداخته میشه. در واقع وقتی که من یک چیز رو با تکرار یاد میگیرم، انگار این دونه رو بگیرم هی بندازم روی توری و جایی که اون دانه روی توری موند، یعنی این که من اون مطلب رو یاد گرفتم. ولی داریم میگیم توری، نمیگیم بشقاب. به این مفهوم که هر لحظه ممکنه این دانش از روی توری به پایین بیفته. چیزایی که مثلا 4م دبستان یاد گرفتیم و الان اصلا نمیدونیم چی بود. در واقع اون دانش از روی توری به پایین افتاده و یک مطلب علمی هست، یک تحقیق هست که میگه اگر قطر این توری 5 سانتی متر باشه، عمق زیر اون توری، جاهایی که دانش به پایین میافتن، 19 کیلومتره. ببینید یعنی ما چقدر راحت میتونیم چیزها رو فراموش کنیم. البته خبر خوب این است که اون 5 سانتی متر کافیه، زیادم هست. حالا من چطوری دانش رو روی توری نگه دارم؟ بذارید 2 روش خوب رو بهتون معرفی کنم. روش دوم که روش بسیار خوبی هستش، این هست که من بیام اون دانه رو بزرگترش کنم. هرچه دانه بزرگتر باشه مسلماً بهتر هم روی توری میمونه. یعنی چی؟ یعنی این که مثل دوران دبستان میگفتن اگر یک کلمه یاد میگیری، کلمات هم خانواده و نزدیک بهش هم یاد بگیر. مثلا کتاب و بعد من یاد میگرفتم شتاب و میدونستم شتاب رو هم مثل کتاب با ت 2 نقطه الف و بعد ب مینویسن. میبینیم که هیچ وقت هم یادمون نخواهد رفت. در واقع من یک کلمه رو برداشتم، یه چیزی بهش اضافه کردم، گوی رو بزرگتر کردم، هم چیزای دیگه باهاش یاد گرفتم و هم اون چیز رو روی توری نگه داشتم. و اما روش سوم که به نظر من بهترین روش هست، روشی هست که من خودم استفاده میکنم. در این روش شما باید یه دانش رو بردارید به یه دانش دیگه با یه طناب وصلش کنید. و وقتی که شما این رو روی توری میندازید، چه اتفاقی میفته؟ به احتمال خیلی زیاد با اون طناب یه جای رو این توری گیر میکنه. و خبر خوب دوم اینه که به پایین افتادنش خیلی سخت‌تر از گوی بزرگ یا اون دانه هستش. خاطر اینکه یک طناب هست به اونجا وصله. حالا چجوری کار میکنه؟ به عنوان مثال من میخوام کلمه فورس رو حفظ کنم، یعنی قدرت، یعنی نیرو.
کلمه‌ای که نزدیک بهش به گوش میخوره چیه؟ یه چیزی مثلا مثل horse، اسب. اسب چی داره؟ قدرت داره، نیرو داره. پس من هر وقت میخوام به یاد این بیفتم که قدرت و نیرو چی میشه، ناخودآگاه اون تنابه به این کمک من میاد و به من میگه یه چیزی که به هارس نزدیک بود. فارس، هارس، فارس. خیلی راحت. باورتون نمیشه، مخصوصا برای کسانی که میخوان برای کنکور بخونن، برای کسانی که دارن زبان جدید یاد میگیرن. اگر از این روش استفاده کنید، بی نهایت سریعتر یاد میگیرید. و خوبیش به اینه که از روش همخانواده‌ام همزمان اگر استفاده کنید، با یاد گرفتن یک کلمه و کلمات همخانواده دور و برش، شما میتونید در واقع با یه تیر چند تا نشون بزنید. یک کلمه یاد بگیرید، کلی کلمه همخانواده هم کنارش یاد بگیرید. به خاطر همینه که میگن وقتی که دیکشنری رو باز میکنی، 2 تا کلمه بالاتر و 2 تا کلمه پایینترش هم بخون، احتمال خیلی زیاد اون رو هم حفظ خواهی کرد. اوکی، امیدوارم این ویدیو رو دوست داشته باشید. اگر در کانال یادگیری عضو نیستید، بهتون پیشنهاد میکنم حتما روی دکمه ابونیقن پایین فشار بدید و در کانال عضو بشید. و اگر توی کانال آرانتیک عضو نیستید، بهتون پیشنهاد میکنم در کانال آرانتیک هم عضو بشید. لینک عضویتش رو پایین توی بخش توضیحات و در کامنت ها گذاشتم. امیدوارم این ویدیو رو دوست داشته باشید. بدرود.